کتاب کوچک تنهایی، چند داستان کوتاه از نویسندگان معاصر آمریکا. مترجم حسین مسعودی آشتیانی. خدا بیامرزدش. مری هر روز صبح قهوه‌اش را در کافی شاپی نزدیک بلوک مسکونیشان می نوشد. یکی از کسانی که در آن کافه کار می کند اسمش احمد است. احمد عراقی است و همیشه چهره خندان دارد و وقتی می خندد شکم بزرگش هم شروع به لرزیدن می کند. مری احمد را به خاطر این خوش اخلاقی‌هایش خیلی دوست دارد و در این 2 سالی که به این بلوک مسکونی آمدند، هر روز صبح اولین کاری که انجام می‌دهد خرید قهوه از مغازه اوست. حدود 1 هفته‌ای می‌شود که مری آپارتمانش را فروخته است و دارد اساسیه‌اش را جمع می‌کند که با تاب دخترش به خانه لنارت بروند. همین باعث شده است در مدت اخیر نتواند به کافی شاپ سر بزند و احمد را ببیند. پدر بزرگ لنارت به تازگی مرده است و برای او آپارتمانی بزرگ در شهری دور به ارث گذاشته است، خانه‌ای که برای مری و دخترش حسابی جا دارد. مری و لنارت سالهاست عاشق هم هستند، ولی تنها یک چیز مانع شده است تا پس از 15 سال آشنایی با هم ازدواج نکنند. لنارت بچه خودش را می‌خواهد، ولی مری دیگر حال و حوصله بزرگ کردن فرزند را ندارد. از طرف دیگر لنارت همیشه در حال سفر است و مری هم که صبح تا شب سر کار. پس چه کسی می‌خواهد به بچه رسیدگی کند؟ یک دوشنبه در ماه آوریل است. مری بعد از هفته‌ای که از سر گذرانده است به کافی شاپ محبوبش می‌رود. در را که باز می‌کند و وارد می‌شود، طبق عادت دم صندوق می رود و طبق عادتی دیگر تا چشمش به شیرینی‌های ردیف شده در پشت ویترین می افتد، آب دهانش را قورت می دهد و بی خیالشان می شود. دستانش حسابی یخ کردند، ولی ناگهان چیزی جدید حواسش را پرت می کند. آدم تازه‌ای پشت صندوق ایستاده و منتظر گرفتن سفارش است. کسی که نه هم سن و سال احمد است و نه هم هیکل او. تازه لبخند همیشگی احمد را هم به صورت ندارد. مری با همان حالت مات خود میپرسد: احمد کجاست؟ تازه وارد جواب میدهد: مگه نشنیدین؟ نه. خدا بیامرزدش. احمد شنبه فوت کرد. و در حالی که با دست به سینه‌اش اشاره می کند ادامه می دهد: سکته قلبی کرد و یه دفعه فوت کرد. مری شروع به قدم زدن می کند و به سختی آب دهانش را قورت می دهد و با تأسفی خاص می گوید: وای خدای من، باورم نمیشه. بعد نگاهش به برچسبی می افتد که روی پیراهن تازه وارد چسبیده است. نام او هم احمد است. پیش خود فکر می کند شاید پسر احمد باشه. ببینم شما با احمد نسبتی دارین؟ احمد جدید پاسخ می دهد: نه، من تازه اومدم اینجا. و بعد هم لبخندی می زند که مری مجبور می شود تا با لبخندی مشابه جوابش را بدهد. ولی احمد بلافاصله به حالت جدی قبلیش برمیگردد و با حالتی که انگار قبلا بارها تمرین کرده باشد میگوید: خدا بیامرز با مشتریهایش خیلی رابطه خوبی داشت. بله، منم خیلی ازش خوشم میاد. مری قهوه‌اش را سفارش میدهد و بعد هم طبق عادت پولش را حساب میکند. ولی تازه وارد میگوید: این بار را به یاد احمد مهمون ما باشی.
فنجان را میگیرد و پشت میز همیشگیش مینشیند. دستان سردش را دور فنجان میچسباند تا کمی گرم شوند. در باز میشود. و مشتری دیگر داخل میشود. یک زن که مری او را قبلا بارها دیده است. مری تمام احساس ناراحتیش را از شنیدن خبر مرگ احمد درون صورتش میریزد و کم مانده است که برای تقسیم اندوهش با یک نفر دیگر بلند شود و حق حق کنان آن زن را محکم در آغوش بگیرد. صحنه‌ای که بارها قبلا در سینما و تلویزیون هم دیده بود، ولی به خوبی توانست جلوی خودش را بگیرد. مری تقریبا هر روز او را در کافی شاپ می‌بیند و بعد از آن با یک قطار برای رفتن به سر کار هم مسیر هستند. با این تفاوت که زن یک ایستگاه جلوتر از او پیاده می‌شود. ولی نکته اینجاست که تا به حال هم کلام نشده بودند. فقط به خاطر می‌آورد که یک بار هنگامی که در قطار با هم روی یک ردیف صندلی نشسته بودند، مردی با صدایی بلند در حالی که واگن را روی سر خود گرفته بود و میگفت باهات کاری ندارم و منم همه چی رو فراموش میکنم، به یکدیگر لبخندی زده بودند. بعضی بعد از ظهرها همو را میدید که با سگی سیاه و غول پیکر در پارک روبروی بلوک قدم میزند. بارها پیش خودش گفته بود چه بامزه، انگار سگ محافظ شخصیشه. یک بار همو را در گل فروشی دیده بود که داشت دسته گل و کارت تبریک می‌خرید. باز هم مرور می‌کند. آها، یک دفعه هم با یک خانوم پیری دست به دست دیدمش. فکر کنم مادرش بود. بعد هم انگار که بخواهد افکارش را جمع بندی کند. زن را مادری مجرد با شغل خوب و وضع مالی مناسب تصور می‌کند که عادت دارد حداقل سالی یک بار به کشورهای گرم سیری مثل ویتنام، شیلی یا توگو سفر کند. در این فکر و خیال هاست که زنگ در ورودی به صدا در می آید و مردی که معلوم است او هم دارد سر کار می رود وارد مغازه می شود. مرد با عجله سمت صندوق می رود، یک بطری آب می خرد، بقیه پولش را می گیرد و همراه با رسید خرید در کیف پولش می گذارد و به سرعت می رود. مری باز هم به فکر فرو می رود. شاید یک چیزهایمون به هم شبیه باشه ها. در این میان زن بلند می شود و از یخچال کافی شاپ شیر سردی بر می دارد. مری نگاهی عمیق به اندام زن می اندازد. توی ظاهر که شبیه هم نیستیم. قدش که بلندتره، شونه اشم که پهن‌تره، ولی این کتی که پوشیده باعث شده اینجوری نشون بده که از من لاغرتره. در کل خوشگل و خوش‌هیکله. زن از جایش بلند می شود و به سمت صندوق می رود تا صورت حساب بگیرد. مری به ساعتش نگاه می کند. تا ساعت حرکت قطار 10 دقیقه مانده است. تا ایستگاه هم راهی نیست و ترجیح می دهد در کافی شاپ جا خوش کند تا اینکه برود و در سرمای ایستگاه قطار بلرزد. پس همانجا می نشیند و به بیرون خیره می شود. بادی ملایم ولی سرد در حال وزیدن است. شدت باد را می توان با تکانهایی که به چیزهای آویزان از بلوک می دهد حد زد. هنوز می توان یخ و برف را در قسمت سایه خیابان دید. او تصمیمش را گرفته بود که با دخترش از این شهر برود. کاری که هم برای او خوب بود و هم برای آینده دخترش. ولی پدر مری بارها گفته بود که تصمیمش برای نقل مکان به خانه لینات اصلاً عاقلانه نیست. مری تو عقل نداری. آپارتمانت رو توی یه محله خوب و گرون فروختی و داری میری جایی که اصلاً ارزشش رو نداره. او این حرف را چندین بار با همین کلمات زده بود. ببین دختر،
برو با این پول یه آپارتمان جدید بخر. حتی میتونی یه خونه بخری. این پولی رو که الان دستته حیف اینجوری به فنا بدی. پدرش همیشه اقتصادی فکر میکرد و تمام کارهای زندگیش با این تفکرات پیش میرفت. حرفهایش کاملا منطقی بود و مری هم از ته دل قبولشان داشت. ولی همیشه چیزی بود که نمیگذاشت زیر بار حرفهایش برود. ببین بابا، حرفت درسته، ولی فکر کنم اونقدر بزرگ شدم که برای پول و زندگیم خودم تصمیم بگیرم. باز هم دلش شور میزند، ولی خب هر چیزی هزینه خودش را دارد. مری میخواهد کاری را انجام دهد که خودش دوست دارد، نه کاری را که دیگران از او انتظار دارند. این بار صدای زن افکار مری را به هم میریزد. از شنیدن این خبر خیلی متاسف شدم. احمد آدم خوبی بود. احمد جدید پاسخ میدهد: خدا بیامرز با مشتریهاش خیلی رابطه خوبی داشت و از او هم پولی نمیگیرد. زن هنگامی که از کنار مری رد می شود لبخند ساده‌ای به او می زند. مری هم با همان لبخند جوابش را می دهد و لحظه‌ای پس از خروج او از مغازه بیرون می رود. کمی از سرمای بیرون کم شده است. مری قدم‌های زن را دنبال می کند. همگام با او تند می رود و گاهی هم آرام قدم می زند. به موقع به ایستگاه می رسند و زن بلافاصله به دستگاه فروش روزنامه نزدیک می شود. روزنامه ای می خرد و روی نیمکتی در سکوی انتظار می نشیند. روزنامه را باز می کند و می خواند. او دقیقاً در نقطه ای از ایستگاه نشسته است که مری از آن متنفر است. شلوغ‌ترین مکان در هنگام صبح که پر از آدم است. باد به زیر روزنامه می زند و زن را کلافه می کند. چند بار تلاش می کند تا روزنامه را به حالت اول برگرداند، ولی وقتی حریف باد نمی شود آن را تا می کند و زیر کیفش می گذارد. خیلی غم انگیزه نه؟ مری که روی نیمکت کنار زن نشسته است این جمله را خیلی ناگهانی می گوید. بالاخره بهانه ای را که ماه هاست دنبالش می گردد تا سر صحبت را با این زن باز کند پیدا کرده است. حالا اینکه مرگ احمد دلیل شروع همکلامیشان باشد خود چیز دیگری است. ولی موضوعی که ذهن مری را آزار می دهد این است که آیا زن هم چنین دغدغه‌ای را داشته است؟ آیا او هم در این چند وقت اینقدر با دقت به جزئیات زندگی مری نگاه کرده بود تا از آن چه دیده داستان، تصور و خیال بسازد؟ تاو لینارت رو دیده؟ زن به مرد نگاهی می کند. نگاهش فریاد می زند که منظور او را نفهمیده است. احمد رو میگم، صاحب کافی شاپ. یه دفعه مرد. بله، فوت کرد. نگاه بی تفاوت زن هنگام گفتن این جمله مری را حسابی ناامید می کند. خیلی از شنیدن خبر مرگش ناراحت شدم. فهمیدین که چطوری مرد؟ نگاه زن طوری است که انگار می‌خواهد مری سخنش را ادامه دهد. سکته قلبی کرد بیچاره. تأسف برانگیزه. احتمالاً سن و سال زیادی هم نداشت. آره بنده خدا بیامرزدش. مرگ چیزیه که نمیشه درست فهمیدش. مری روزنامه را بر می‌دارد و خودش را روی نیمکت طوری جا به جا می‌کند تا به زن نزدیکتر شود. نگاه زن این بار بی تفاوت‌تر از قبل شده است. من قبلا شما رو دیدم. چهره زن کمی به هم ریخت. متوجه منظورتون نشدم. با مادرتون دیدمتون. اون خانم سن و سالدار مادرتون هستن دیگه نه؟ زن انگار که انتظار چنین چیزی را ندارد. حالت صورتش حسابی به هم می‌ریزد. چهرهش دقیقاً مری را یاد بچگی‌های خواهرش می‌اندازد، هنگامی که در دعواهایشان او را آنچنان نیشگون می‌گرفت که اشک در چشمانش جمع می‌شد.
ایشون عمه من هستن. خیلی شبیه شمان. شاید هم شما شبیه ایشون هستید. چشمان زن فریاد میزنن. دیگه خفه شو، زنی که فضول. ولی منش و رفتار او اصلا اجازه گفتن چنین حرفهایی را به او نمیدهد. نگاه کاری میکند که مری با لبخند پر از شرم از نیمکت بلند شود و بی هیچ حرفی برود. مردی پشت سر مری کالاسکه بچه‌اش را هل می‌دهد. گاهی از او جلو می‌افتد و هنگامی که کودکش به گریه می‌افتد عصبانی می‌ایستد و در حالی که کالاسکه را تکان می‌دهد می‌گوید آروم بچه، چیزی نیست، هیس. صدای گریه بچه اصلاً بلند نیست، چون صدای باد. پچ‌پچه های مسافرین روی سکو و صدای رسیدن قطار نمیگذارد مری چیزی را بشنود. پایان قسمت اول.